الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. عزیزان من، جزء چهارم ابتدایش رو خداوند متعال بر انفاق کنندگان در راه خودش ذکر می کند که مما تحبون، آن چیزی رو که شما دوست دارید در راه من آن رو خرج بکنید. و بعد از این خداوند متعال خصوصیات و برکات و فضائل بیت الله رو، کعبه رو و مسجد حرام رو خداوند متعال ذکر می کند و که این اولین خانه‌ای بود که خداوند متعال بر روی زمین ساخت و در اینها شاعری هستند که اونا را شاعر الله مینامند، مثل صفا و مروه و حتیم که دیوار حلقه‌ای اونجا وجود دارد، به اندازه 2 متر بلندی دارد، تقریبا یک راه از یک طرف و راه دیگر برای بیرون شدن اونجا هست. این حتیم رو ذکر کرده که اینا همه شاعر الله هستند. رکن یمانی، حجر اسود، زمزم و لما شرب، بهترین نعمت بزرگی که زمزم است برای اون چیزی که شما نوشیدید و بعد از اون دعا هم قبول میشه. مقام ابراهیم است که خداوند متعال اون رو معرفی میکند و خداوند متعال یکی از معجزات ابراهیم علیه السلام که اون مقام رو بلند میکرد، مثل آسانسور که لفت براش میگوین بلند میشد تا اون حدی که اون سنگ میگذاشت به بالای دیوار، همینطور این جا هم بلند میشد. این یکی از معجزات بوده که خداوند متعال این رو برای ابراهیم علیه السلام آسان کرد. خلاصه این که و من دخله کان آمنا، چون این درگاه بابرکتی است که وقتی انسان اینجا داخل می شود در امن و امان قرار می گیرد. و بعد از این خداوند متعال ذکر فرضیت حج رو کرده. من استطاع الیه سبیلا، کسانی که استطاعت رفت و آمد رو دارن و خرج سفر رو دارن و استطاعت پولی مالی جانی دارد و اونا می توانن بروند، اعم از زنان و مردان، اینها باید به حج بروند که یک فریضه خیلی بزرگی است. و همچنان خداوند متعال اهمیت و بلندی این امت را و عزتی که خداوند متعال برای این امت داده که اخرجت للناس هستند و کار اینها تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر است، به بدی از بدی مردم را من کردن و بازداشتن و خود انسان باید از بدی من شود و همچنان به معروفات دیگران رو دعوت دادن و خود انسان به معروف آمدن. البته به خاطر این اون اسباب شرعی رو که اختیار کردن است ما باید آن رو اختیار بکنیم و کار دعوت رو از زندگی خود کنار نگذاریم، اینو همیشه مقصد زندگی خود بگذاریم. بعد از این خداوند متعال موالات و دوستی رو با کفار حد و حدودش رو بیان کرده که تعلق قلبی با اینها حرام است و ما نمیتونیم که موالاتی قلبی با اینها، دوستی قلبی با اینها داشته باشیم، ولی ظاهرا ما میتونیم که مثلا مدارایی با اینها به خاطر گرفت و دادمون و بعضی از معاملاتی که اون به اسلام و به مسلمانان ضرر نرساند اینو ما بدونیم و بعد از این اگر نزدیک شدیم اشکالی ندارد. بعد از اون خداوند متعال غزوات متعددی رو اینجا ذکر کرده، مثل غزوه بدر، غزوه احد و غزوه حمراء الاسد. البته بدر اینجا زیاد ذکر شده چون آیه های بیشتری به خاطر بدر و اولین معرکه‌ای بوده در بین حق و باطل که خداوند متعال این معرکه رو اینجا معرفی میکنه و غزوه احد غزوه دوم بوده. بعد از اون یعنی حاصل این دروس غزوات برای ما این میشه که شان و شوکت گمشده اسلام و مسلمین و عزت مسلمان ها و سربلندی مسلمان ها در راه الله و در قربانی در راه الله، چی به قطره های خون باشد، چی به قطره های اشک باشد و چی به قطره های عرق باشد، باید در راه الله ما با مال و جان خودمون آماده و همیشه محکم ایستادگی داشته باشیم. در آخر این سوره هم خداوند متعال آیه زیبایی رو برای مسلمانان جلو می کند که یا ایها الذین آمنو اصبروا و صابروا و رابطوا، ای اهل ایمان شما صابر باشید بر حالاتی که می آید، محکم ایستادگی بکنید در راه الله، کمرهایتون بسته باشه در راه الله، سپاهی باشین و رعایت کننده حقوق الله جل شانه باشید و از خدا بترسید که شما رستگار خواهید شد. بعد از این خداوند متعال سوره نساء رو ذکر می کند، یعنی سوره زنان، چون ذکر زنان اینجا بیشتر شده و چیزی رو که نباید فراموش کنیم که اکثر اونهایی که مدعیان حقوق زن هستند، البته به دروغ، اونها میگن که اسلام حق رو ضایع کرده و حقوق زن رو پایمال کرده. هیچ وقت اینطور نمی شود. خیلی عجیب این است که ما در قرآن سوره‌ای به نام سوره رجال نداریم، البته سوره النساء داریم. این مقام و عظمتی که خداوند متعال به زنان داده این یک خصوصیت خیلی خاصی است. البته ما اگر رعایت نمی کنیم و ما این مشکل رو داریم و اشتباه رو داریم
داریم که مسلمان نمیتونه این کار رو بکنه. این مشکل مسلمان است، نه اسلام. مشکل قرآن نیست، مشکل خواننده قرآن است. بعد از اون خداوند متعال در اینجا تعدد ازواج رو ذکر می کند. احکامات زیادی هست، ولی خب تعدد ازواج رو که فانکحوا ما طاب لکم من النساء، این نکته رو باید فراموش نکنیم که درست است که جایز هست، اما لازمی نیست که یک کسی باید چند تا زن داشته باشد. اونجا دیگه بعد احکامات دیگری بر سر انسان میاد که این انسان باید عادل باشد، استطاعت داشته باشد، قدرت داشته باشد. اما اون کسی که قدرت دارد، استطاعت دارد و عدالت میتوند بکند و رعایت حقوق رو میتوند بیانجامد، اون انسان اگر چند تا داشته باشد بهتر از اونی است که یک زن داشته و یا دارد. بالاخره خداوند متعال اینجا کسانی که بعد حق رو رعایت نمی کنند، سزا و جزایی که برای اونها مقرر کرده عدالت نتونسته بکنه، اونم خیلی سخت است. بعد از اون خداوند متعال قضیه میراث رو که خیلی از مسائل مهمی است که بعد از فوت میراث برای کی میماند، برای کی و چقدر باید داده شود و حق و حقوق رو چطوری باید مشخص کرد، این مسئله بیان شده. بعد از اون خداوند متعال حکم حلت و حرمت رو بیان می کند با اونهایی که نکاح می شود و با اونهایی که نمی شود. البته خویشاوندی و نسب اینها به سه تقسیم هستند. یکی نسب حقیقی است که نسبت خونی دارم با یکی که برادرم است، خواهرم است، با اینها نسبت خونی من دارم. نسبت دوم رضاعت است که مثلا برادر رضاعی من است، شیرخور من، یا مثلا خواهر شیرخور من است که رضاعی است، با اینا هم همچنان حرمت است. و همچنان مصاهرت است. سوم مصاهرت به وصلت میشه. مثلا من یک جای زن گرفتم، حالا خواهر زن یا همچنان مادر زن، اینا همه حرام میشن. اینا هم سلسله سوم است که اینها رو باید متوجه باشیم و اینا رو یاد بگیریم. و همچنان بعد در انتهای این جز خداوند متعال متعه که ما بهش صیغه میگیم، اون رو خداوند متعال حرام قرار داده و متعه عین زنا هست و کسانی که به این عمل زشت و عمل زنا و حرام مبتلا هستند توبه بکنن، برگردن به سوی الله که قرآن این رو مطلق حرام قرار داده و پیغمبر خدا حرام قرار داده. و خداوند متعال ما رو به حق و حقیقت و تفریق بین حلال و حرام به ما بفهماند و نشان بدهد و درهای حلال رو بر سر ما باز و درهای حرام رو بر سر ما بسته کند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.